این پنجره شیر پراجکت ما چند تا نکته بسیار بسیار جالب داره که دونستنش برای کسایی که خب میخوان کارهای حرفه‌ای تری با فانرکات بکنن شاید خیلی ضروری باشه. یکیش این مورد اد دستینیشن هست که شما از اینجا میتونید چیزای خیلی زیادی رو اضافه بکنید به این لیست، یا اگر خواستید تکم از این پیش‌فرض‌ها رو میتونید کم بکنید با این زدن دکمه این منفی. به طور مثال من میخوام بیام اینجا یه پیش‌فرض اینجا اضافه بکنم، من کامپرسور سیتینگ رو روش دابل کلیک میکنم، اینجا یه چیزی مثلا مثل اکسپورت HD 1080p که مناسبه برای ویدیو شیرینگ، شما خواستید برای کسی ایمیل بکنید، خواستید تو یوتیوب ویمو و اینا دانلود آپلود بکنید، این پیش‌فرض خیلی خوبیه. حالا من اینجا میتونم اسمش رو عوض کنم، بذارم مثلا 1080p و فرض کنیم ویدیو شیرینگ. حالا از اینجا بعد دیگه این طبیعتاً دیده میشه، من هر موقعی هر کدوم از این تایملاین ها رو انتخاب بکنم بیام توی شیر اینجا شما اونو میبینید. باز همونطور که گفتم اگر خواستید میتونید بیاید اینجا تو اد دستینیشن اینو انتخاب بکنید و حذفش بکنید. اما اینو ما تو درسای قبلی هم دیده بودیم، تو آموزش قبلی هم دیده بودیم. چیزی که خیلی جالبه و خیلی برای کسایی که حالا میگم زیاد کار میکنم و فانکات به دردش رو میخوره، عوض کردن این آیکون دیفالته. به طور مثال من میخوام یه اکسپورت مثل سری قبل همون ویدیو شیرینگ انجام بدم HD 1080p و اینجا الان 10 تا 11 تا تایملاین دارم که همه رو میخوام اونجوری اکسپورت بکنم. اتفاقی که میفته اینه که من اگه اینو انتخاب بکنم کامند ای رو بزنم یا همون شیر اینجا مستر دیفالت، این دیالوگ باکس برام باز میشه که به اون چیزی که اونجا انتخاب کرده بودم ربطی نداره، حالا باید بیام اینجا برای دونه به دونه اینا این شیر پروژکت رو بزنم و اینو انتخاب بکنم، یا باید اینو انتخاب بکنم اینجا بیام شیر و حالا مثلا این 1080p. عوض کردنش خیلی راحته و تو زمانی که شما مثلا 20 تا تایملاین رو میخواین اکسپورت بگیرین خیلی به شما کمک میکنه. اینو شما اینجا انتخاب میکنین، روش رایت کلیک میکنید، make default، به همین راحتی و به همین سادگی. حالا من اگه اینو انتخاب بکنم command E رو بزنم توی سیتینگم اینجا دیگه اینو میبینم، یا به طور مثال اگر 4 رو بزنم یا هر کدوم از اینا، من خیلی راحت اینجا دیگه الان هر کدوم از اینا رو میتونم با یه شورتکات اضافه بکنم به اکسپورت کیو اصطلاحاً، یا به صفحه اکسپورتم. میتونم این انتخاب بکنم کامند ای، مثلا اینجا سیتینگم درسته، نیکست جاشو انتخاب بکنم و بیام اکسپورت رو بزنم و همینطور انتخابش رو بکنم الاخر. اگر شما خواستید اینا رو هر کدومشون رو چند تا فرمت خروجی بگیرید چی؟ به طور مثال شما ممکنه بگید که من میخوام ازش یه اکسپورت 1080p بگیرم، یه اکسپورت 720p بگیرم، یه اکسپورت 540p. مثلا شما برای سایتتون میخواید سه تا ویدیو اکسپورت بکنید، سه تا کیفیت مختلف داشته باشن برای کسانی که سرعت اینترنتشون کمتر یا بیشتره. برای این کار شما میایید اینجا این باندل رو اضافه میکنید و حالا من اگه اینجا بیام بزنم دوباره این کامپرسور سیتینگ مثلا 720p اوکی و یه دونه دیگه 540p اوکی، حالا من اگه اینا رو درگ بکنم این تو، این دیگه الان یه باندله، همزمان هر سه تاش رو برای من اکسپورت میکنه، از این تایملاین یه اکسپورت 1080 میگیره، یه 720، یه 540. خیلی طبیعتا راحت تره. من اگه حالا بیام اینجا اینو بزنم make default، اینو انتخاب بکنم و command E رو بزنم، اینجا توی setting شما درسته که این 1080p رو اینجا میبینید، ولی یه مثلث کوچولو این پایین هست که اینجا دقیقا نشون شما میده که 540 شما 60 مگ خواهد بود، 720 تون 130 مگ،
ده 80 تون 206 مگ، البته اینا حدودیه دقیق نیست، ولی خیلی سریع و راحت اینو میشه انجامش داد. شما میتونید هر مثلا چون 10 تا تایملاینتون هم دونه به دونه همینجوری انتخاب بکنید، کامند ای کامند ای کامند ای کامند ای بزنید برید تا انتها. این برای من چند بار اتفاق افتاده که مثلا فرض کن شما 40 خورده ای میخواستم چیز مختلف رو اکسپورت بکنم، اگر این نبود واقعا ممکن بود خیلی بیشتر طول بکشه. و اگر این کامند نبود، شما فرض کنید 40 تا ویدیو رو بخواید به 3 تا 4 تا فرمت مختلف اکسپورت بکنید، هر بار بیایید تمام این تنظیمات رو انجام بدید و حالا همه این کار رو انجام بدید، مسلما این خیلی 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 به درد میخوره. حالا شما کارتون تموم شد، پروژهتون تموم شده، میگید آقا دیگه الان نمیخوام من این کامند این به این عنوان نسبت داده شده باشه، میخوام همون مستر قبلیم باشه، رایت کلیک میک دیفالت، به همین سادگی. واقعا این یکی از اون چیزهایی که شما ندونین بد جور اذیتتون میکنه.